به نام الله بخشاینده و مهربان. در سوره بقره آیه 183 چنین آمده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که ایمان آورده اید، بر شما روزه داشتن را فرض گردانیده شد، چنانه که فرض گردانیده شده بود بر کسانی که پیش از شما بودند، شاید که شما پرهیزگار شوید. الله تعالی ضمن آیت مذکور مؤمنان را با محبت خود سزاوار دیده، آنها را روحاً بیدار ساخته با ندا خطاب می کند: ای کسانی که ایمان آورده اید، همچنانه که بر امتهای پیغمبران گذشته از زمان آدم علیه السلام تا اکنون روزه داشتن فرض شده بود، بر شما نیز روزه داشتن فرض گردانیده شد. الله مهربان پیش از آن که روزه را بر بندگان خود فرض گرداند، از آنها طلب دارد که با ایمان باشند. شخصانی که ایمان می آورند و همچو امر الهی روزه را می دارند، متقی و نکوکار بوده از کارهای ناشایسته پرهیز می کنند. روزه‌ای که امت مسلمان می دارد شرعاً چنین است: انسان مسلمان پیش از صبح با نیت روزه داشتن سحرخوری می کند. بعد غروب آفتاب روزه خود را می گشاید. در این بین از تمام آنچه که روزه را می شکند، یعنی از خوردن، آشامیدن، جیما و غیره پرهیز می کند، یعنی علاقه جنسی کردن. الله تعالی انسان مؤمن را که روزه می دارد تقوادار نام نهاده است. در مردمی که امت محمد صلی الله علیه و سلم و پیرو قرآن نیستند، تغییر دادن مهلت و طرز روزه داری دیده می شود. از مضمون آیت کریمه معلوم است که روزه داشتن کاری نو نبوده، بلکه برای دیگر امتها مثل یهود و نصارا نیز فرض بوده است. لیکن یهودیان آن را تغییر داده یک ماه را به یک روز آورده رسانیدند. به گمانشان آن یک روز هم روز غرق شدن فرعون ملعون است. اما نصرانی ها باشند به گروه و مذهب ها جدا شده در خصوص روزه داشتن اختلاف دارند. بعضیشان از محصولات حیوانی نمی خورند، یعنی خودداری می کنند و خود را روزه دار می حسابند. آن هم 40 روز است. خلاصه بر روایت حسن اختلاف آنها بعدی بر امت مسلمان فرض شدن رمضان پیدا شده است. گروه دیگری نصرانی ها باشند بعد چند سال روزه داشتن تصادفاً به گرمی هوا روبرو آمدند و رمضان را به وقت سلقینی به عقب راندند. وقتا هوا معتدل شد، با اختیار خود گویا کمبودی کرده باشند، برای اصلاح 30 روز نی و 40 روز یعنی 10 روز دیگر علاوه کردند به جبران روزه اضافه می، یعنی به جبران آن روزه اضافه می داشتند. چند مدت گذشت، پادشاه محبوبشان بیمار شد. برای شفای آن 7 روز روزه داشتن را بر خودشان نظر نمودند. این را هم به رمضانشان ضم نمودند و رمضان آنها به این طریق به 47 روز رسید.
بعدی گذشتنی پادشاهشان پادشاه دیگری آمد. گفت 3 روز دیگر چه زیان دارد؟ اطاعت او را نموده این 3 روز را به آن 47 روز ضم نمودند و 50 روز شد. حالا 50 روز با نخوردن گوشت و تخم و دیگر چیزهایی که به خودشان معلوم روزه می دارند، یعنی تغییر دادند. این عمل یهودان و نصارا با نشانداد شریعت اصلیشان خلاف است. باز امت‌های بودند که تمام سال را یا نیم سال را روزه می داشتند. در حقیقت الله تعالی چند روز را برای رمضان معین کرده است. ما در آیت 184 سوره بقره می فهمیم.